سلام. برای درست کردن یک پاستیل خونگی به یک بسته ژله نیاز داریم یا هر طعمی که خودتون دوست دارید انتخاب کنید. 2 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین، 1/2 لیوان آب سرد و 1 قاشق سرپر گلوکز می‌ریزید. هم میزنیم، روی حرارت بنماری میکنیم. از روی کتری برمیداریم. برای اینکه پاستیلمون شفافتر بشه کفهای روش رو ازش جدا میکنیم. داخل قالب میریزیم. و 1 ساعت در یخچال قرار میدیم. همینطور که می‌بینید به راحتی از قالب جدا میشه. درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه لذت بردید از آموزشمون سابسکرایب کنید، کامنت بذارید. تا آموزش بعدی، خداحافظ.